سلام به همه همراهان همیشگی کانال طریقت تسلیم. امروز می‌خوایم به سراغ یکی از دغدغه‌های رایج و مهم در زندگی اجتماعی بپردازیم. مشکلات و نگرانی‌های مربوط به برقراری ارتباط با دیگران. همه ما توی موقعیت‌های قرار گرفتیم که هنگام ارتباط با دیگران، چه در مهمانی‌ها، چه در قرارهای عاشقانه و چه در محیط کار، دچار احساس گیر افتادن و ناتوانی کردیم. انگار گیر کردیم و نمیدونیم باید چی کار کنیم. خیلی وقتا تو ذهنمون با پرسش ها و افکاری مواجه میشیم، مثل اینکه نمیدونم چی بگم. آیا مردم منو دوست دارن؟ چرا بعضی افراد انقدر جذاب و کاریزماتیکن؟ چی کار میکنن؟ من باید چی بگم؟ اینا پرسش های هستن که ممکن است توی ذهن ما بچرخه و ما رو به شدت درگیر خودش کنه. این افکار نه تنها کمکی به بهبود ارتباطات اجتماعی ما نمی کنن، بلکه میتونن اثرات منفی بسیاری هم داشته باشن. اما راهی وجود داره که در عرض تنها 10 دقیقه بتونید دیگران رو به خودتون جذب کنید. جالبه بدونید راهکارهایی که الان بهتون میگم مربوط به کتابیه که نزدیک به 1 قرن از نوشتنش میگذره. آره، درست شنیدید. من دارم در مورد کتاب ارزشمند دیل کارنگی با عنوان کتاب آیین دوستیابی صحبت میکنم که اولین بار در سال 1936 منتشر شد. بسیار شگفت انگیزه که بدونید چگونه این ایده ها و راهکارهایی که در این کتاب معرفی شده حتی پس از گذشته چندین سال و حتی دهه‌ها هنوز هم بسیار کاربردی و مؤثر عمل میکنه. در این ویدیو من قصد دارم 4 تکنیک عملی از این کتاب رو با شما به اشتراک بگذارم. نکاتی که میتونید بلافاصله پس از تماشای این ویدیو اونها رو در موقعیت‌های عملی زندگی خودتون امتحان کنید و به کار ببرید. آماده تا کشف کنید چگونه میتونید تغییری در زندگی اجتماعی خود ایجاد کنید و به فردی دوست داشتنی و جذاب تبدیل شوید. پس بیایید بدون هیچ تأخیری شروع کنیم. تکنیک شماره 1: علاقه‌مند بودن به جای تلاش برای جالب بودن. تصور کنید در یک مهمانی هستید و با 2 نوع مکالمه متفاوت مواجه می شوید. در اولین مکالمه با کسی گیر می افتید که مدام درباره خودش صحبت میکنه و هر چقدر هم که سعی می کنید مکالمه رو به سمت دیگری ببرید، باز هم به نوعی بحث رو به سمت خودش برمیگردونه. این نوع از تعامل میتونه بسیار خسته کننده و یک طرفه باشه. حالا مکالمه دوم رو در نظر بگیرید که در اون فرد مقابل با علاقه به حرفهای شما گوش میده. سوالاتی میپرسه که نشون میده واقعا به دنبال درک شماست. به طور فعال در مکالمه شرکت میکنه. این تعامل نه تنها احساس بهتری ایجاد میکنه، بلکه ارتباط عمیق‌تری را بین شما برقرار میکنه. کلید این تفاوت در علاقه نشان دادن به جای تلاش برای جلب توجه و به نظر فردی جالب رسیدنه. دیل کارنگی به این نکته تاکید میکنه که برای برقراری ارتباط مؤثر با دیگران باید بیشتر تمرکز خود رو روی شنیدن و درک کردن قرار دهیم تا صرفاً بر روی صحبت کردن و خودنمایی. پرسیدن سوالات، به ویژه سوالاتی که به فرد امکان میده درباره تجربیات، احساسات و علایقش صحبت کنه، یک روش عالی برای نشان دادن علاقه واقعی است. این کار نه تنها باعث میشه که فرد مقابل احساس مهم بودن و ارزشمند بودن کنه، بلکه به شما نیز کمک میکنه تا اطلاعات مفید و دیدگاه‌های جدیدی رو به دست بیارید. بنابراین به جای اینکه تمام تلاش خود رو صرف نشان دادن اینکه چقدر جالب یا باهوش هستید کنید، سعی کنید با گوش دادن فعال و پرسیدن سوالات عمیق علاقه‌مندی خود رو به دیگران نشون دهید. این تغییر نگرش میتونه تأثیر بسیار عمیقی روی کیفیت و عمق ارتباطات شما داشته باشه و به شما کمک میکنه تا روابط معنادار و پایدارتری بسازید. تکنیک شماره 2: قدرت نام فرد. احتمالا شما هم شنیدید که خیلیا میگن من واقعا هیچ اسمی یادم نمیمونه. این جمله بیش از هر چیزی نشون دهنده یک فرصت از دست رفته برای ارتباطات معنا داره. دیل کارنگی تأکید میکنه که به خاطر سپردن و استفاده از نام فرد
یکی از قدرتمندترین ابزارها در برقراری ارتباطاته. نام یک فرد بخش اساسی از هویت اوست و هنگامی که نام کسی رو به خاطر میسپاریم و در مکالمه از اون نام استفاده میکنیم، پیام مهمی رو ارسال میکنیم: تو برای من مهم هستی. این کار احساس ارزش و توجه رو در فرد مقابل افزایش میده و زمینه رو برای ارتباطات عمیق‌تر و پرمعناتر فراهم میکنه. بیایید با هم چند نکته رو در مورد به خاطر سپردن نام افراد با هم مرور کنیم. نکته اول، تکرار نام در ذهن. هنگامی که کسی برای اولین بار نام خود رو معرفی میکنه، سعی کنید چندین بار اسمش رو توی ذهن خودتون تکرار کنید. 2. استفاده از نام در مکالمه. به دنبال فرصت‌هایی باشید تا نام فرد رو در طول مکالمه و طول گفتگو به کار ببرید. مثلا: خوشبختم علی عزیز که با تو صحبت کردم. شماره 3، یافتن ارتباط بصری. سعی کنید نام رو با چیزی بصری مرتبط کنید. مثلا اگر کسی به نام سارا معرفی شود، ممکن است اون رو با یک دوست دیگر که همین نام را دارد مرتبط کنید. شماره 4، یادداشت برداری کنید. اگر در یک رویداد اجتماعی یا کاری هستید، پس از ملاقات با افراد جدید، اسمها و شماره تلفن‌ها رو حتما یادداشت کنید. و شماره 5، تکرار هنگام خداحافظی. هنگامی که جلسه یا گفتگو تمام میشه، سعی کنید با استفاده از نام فرد خداحافظی کنید. مثلا: خدا نگهدار علی، خداحافظ سارا. به خاطر سپردن و استفاده از نام‌ها نه تنها در برقراری ارتباط اثر بخش بسیار کمک کننده است، بلکه احترام و توجه شما را به فرد مقابل نشون میده. این تکنیک ساده میتونه به صورت چشمگیری در تقویت روابط شخصی و کاری و حرفه‌ای شما تأثیر بسیار مثبتی داشته باشه. تکنیک شماره 3، اهمیت لبخند و زبان بدن. یکی از قدرتمندترین ابزارهای ارتباطی که بدون نیاز به کلمات میتونه پیام‌های مثبتی رو ارسال کنه، لبخند زدن و زبان بدن ماست. لبخند و حالت چهره تأثیر عمیقی بر احساسات امنیت و راحتی در ارتباطات دارند. هنگامی که با لبخند واقعی با کسی روبرو میشیم، این عمل به طور طبیعی باعث میشه فرد مقابل احساس گرمی و دوستی و نزدیکی کنه. لبخند زدن نه تنها خلق و خوی مثبتی رو منتقل میکنه، بلکه به کاهش تنش‌ها و ساختن یک محیط دوستانه و مثبت هم کمک میکنه. دیل کارنگی بر این باور بود که یک لبخند ساده میتونه درهای بسیاری رو بر روی شما باز کنه و ارتباطات شما رو بسیار تقویت کنه. حتی در مکالمات تلفنی لبخند زدن میتونه تأثیر مثبتی بر نحوه انتقال پیام شما داشته باشه، چرا که تغییرات صوتی ناشی از لبخند زدن حتی از طریق صدا هم قابل تشخیصه. راههایی برای تبدیل شدن به یک فرد دعوت کننده از طریق زبان بدن. 1. لبخند زدن. از لبخند به عنوان یک ابزار ارتباطی قوی استفاده کنید تا نشون دهید که فردی دست یافتنی و دوستانه هستید. 2. تماس چشمی. تماس چشمی متعادل نشون دهنده اعتماد به نفس و علاقه به گفتگوه. این کار به طرف مقابل نشون میده که توجه کامل شما به اوست. حالت بدنی باز و گشوده. نگه داشتن وضعیت بدنی باز و دعوت کننده مانند عدم قرار دادن دست‌ها در جیب یا دست به سینه نشستن به ایجاد احساس راحتی و دوستی کمک میکنه. 4. تکان دادن سر. تکان دادن سر به عنوان علامتی از توافق یا درک فوائد بسیاری در ارتباطات غیر کلامی داره و میتونید از این تکنیک هم استفاده کنید. شماره 5. متمایل شدن به جلو. متمایل شدن به آرامی به سمت فرد صحبت کننده نشان دهنده علاقه و توجه شما به حرفای اوست. با استفاده از این راهکارها شما میتونید به فردی دعوت کننده و دوستانه تبدیل شید که دیگران احساس راحتی بیشتری در ارتباط با او دارند.
زبان بدن و لبخند میتونه پل‌های ارتباطی قدرتمندی بین شما و دیگران ایجاد کنه، به طوری که تعاملات شما نه تنها دلپذیرتر بلکه مؤثرتر نیز باشند. تکنیک شماره 4، قدرت تحسین و تشویق. تحسین و تشویق صادقانه دو ابزار قدرتمند در برقراری و تقویت روابط هستند. دیل کارنگی در کتاب خود بر اهمیت ارائه تحسین صادقانه و ارزشمند به دیگران بسیار تاکید میکنه. این کار نه تنها روحیه فرد رو بالا میبره بلکه بستری برای ایجاد ارتباطات مثبت و پایدار نیز فراهم میکنه. تحسین صادقانه بیانگر این است که شما ویژگی‌ها، تلاش‌ها یا دستاوردهای فردی را به رسمیت میشناسید. این نوع از تحسین اعتماد به نفس را تقویت کرده و به فرد مقابل نشان می‌دهد که ارزش‌ها و تلاش‌هایش مورد توجه و قدردانی قرار گرفته است. تحسین می‌تواند به عنوان یک انگیزه عمل کرده و فرد را برای ادامه مسیر خود با انگیزه تر کند. احتمالاً برای شما هم سواله که از تکنیک تحسین برای تقویت روابط باید چگونه استفاده کرد. 4 نکته مهم وجود داره. نکته 1، به جای تحسین‌های کلی و مبهم به دنبال فرصت‌هایی برای ارائه تحسین‌های مشخص و مرتبط باشید. توضیح دهید چرا رفتار یا دستاورد خاصی برای شما معنادار است. نکته 2، توجه به جزئیات کوچک نشان می‌دهد که شما واقعاً متوجه تلاش‌ها و دستاوردهای فرد هستید. این نوع توجه می‌تواند تحسین شما را بیش از پیش ارزشمند کند. شماره 3، تحسین می‌تواند به عنوان یک ابزار قدرتمند برای تشویق فرد به بهبود و رشد استفاده شود. با تحسین تلاش‌ها و پیشرفت‌ها می توانید به فرد کمک کنید تا احساس ارزشمندی کند و به تلاش خود ادامه دهد. نکته شماره 4، حالی که تحسین صادقانه می تواند بسیار اثربخش باشد، مهم است که بیش از حد تحسین کردن یا استفاده از آن به صورت مصنوعی اجتناب شود. تحسین باید صادقانه و در زمانهای مناسب ارائه شود تا بیشترین تأثیر را داشته باشد. تحسین و تشویق صادقانه می تواند نقش کلیدی در تقویت روابط داشته باشد. آنها نه تنها به افراد کمک می کنند تا احساس خوبی نسبت به خود داشته باشند، بلکه می تواند به عنوان پایه و اساسی برای ساختن اعتماد و احترام متقابل عمل کند. به خاطر داشته باشید که تحسین صادقانه و به موقع می تواند تأثیر دائمی بر روابط شما داشته باشد. ما در این ویدیو به بررسی 4 تکنیک و نکته کلیدی پرداختیم که می توانند تأثیر قابل توجهی بر بهبود ارتباطات اجتماعی شما داشته باشند. علاقه‌مند بودن به جای تلاش برای جلب توجه، قدرت نام فرد، اهمیت لبخند و زبان بدن و قدرت تحسین و تشویق. این تکنیک‌ها هرچند ساده به نظر میرسند اما میتونن تغییرات بزرگی در نحوه تعامل شما با دیگران ایجاد کنند. اینجا در کانال توسعه فردی طریقت تسلیم ما به دنبال آن هستیم که به شما ابزارها و دیدگاه‌هایی ارائه دهیم که به شما کمک کنند در مسیر رشد شخصی و ارتباطی خود قدم‌های محکم‌تری بردارید. به یاد داشته باشید پیشرفت و تغییر همواره نیازمند تلاش و تعهده. تغییر در رویکرد و استفاده از راهکارهای معرفی شده در این ویدیو میتونه به شما در ایجاد ارتباطات عمیق‌تر و معنادارتر کمک کنه. اگر این ویدیو برای شما مفید بود، لطفاً با لایک کردن و اشتراک گذاشتن آن حمایت خود را نشان دهید. نظرات و تجربیات شخصی خود را در زمینه بهبود ارتباطات اجتماعی در بخش کامنت ها به اشتراک بگذارید. ما همیشه علاقه‌مند به شنیدن داستان ها و پیشرفت های شما هستیم. و در نهایت اگر هنوز عضو کانال یوتیوب طریقت تسلیم نشده اید، دعوت میکنیم که با کلیک روی دکمه سابسکرایب به کانال یوتیوب ما بپیوندید. با عضویت در کانال ما شما از آخرین ویدیوها و محتواهایی که
برای کمک به شما در سفر توسعه فردی خود تهیه می‌کنیم با خبر خواهید شد. با تشکر از همراهی شما، امیدواریم که هر روز شاهد پیشرفت‌های بیشتری در زندگی شخصی و اجتماعی خود باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.